كما يقول سلام سالای پیش کست ما بله سوزوکی پیکاپم ترشتدم از طرف بروری طرف مریاباد مرفتم روی درویزم یک چندنا عمر رسیده زنای قوم من یک کس در دیسکست مکتم و از ایت شکایت مکت که مو د وطن بودی پورا روز کار مکدی زحمت مکشیدی رامی گشتی دیگه مو گو قسم مندگی محسوس نم کدی لیکن یالی مو میخوای از خانه طرف سر خاگا بوری دیگه مو برای یک مو مختصر راه ممكن باید چند دفعه بشنی مندگی خراس کده بوری یا ریست کده ممکن در طرف سرخگاه بوری دیگه مقصدی است که این شکایت صرف از این محدود دزو زنای قوم کست نی است که یک ترانزیشن داشتن من زندگی خو از یک زندگی دیهاتی طرف یک زندگی تاون کست بلکه زیالا شکایت های از زیالا چیزا کست از دیگه جای دنیا هم کست مومین گرنه یک مثال شی مردمای مایا که در سنترال امریکا کست زندگی مونه در وسطی امریکا که اونا زندگی مونه این مردم کست تا 1950 منی از نا کست یکو قسم ناجوری زیابتیز شکر یا دیابتیز در کدام جو که شما ترم که شما خوشمایه چیزا منی از نا رپورت نشد لیکن بعد از 1950 وقتی که اونا استاندارد امریکن دایت یا ACD یا سید به صورت مخفف که مشهور مگه وقتی که اونا اداپت کدو که شروع مونه دیگه منی از نا کست ناجوری زیابتیز بسیار در تیزی کست پیلا میشه خب ما میخوایم این یک ریزه بریک بگیرم که استاندارد امریکن دایت رو ما بگم چرا که ما پیش مزید استعمال نی باز د ذهنشون باشه که مطلب مقصد از مو از استاندارد امریکن دایت چیز است مقصد از مو از استاندارد امریکن دایت امی فاست فود چین خوراکای فاست فود چین است چرا که امروز کست اونا از نه صرف در حد امریکا بلکه از بارتر امریکا برو بدرشته در دیگه جای دنیا هم کست پیلاوش ده و مردم کست در تیزی اداپت نه و او شامل پیتزا شامل دونتس است شامل برگر است شامل فراید چیکن است و همونطور شامل پاستا یا مکن چیز کسته شامل از این تایپ خوراکار کسته مو استاندارد امریکن دایت مگه یک خاصیت از این خوراکایی است که اینا های کالری فود است دیگه کمفورت فود است در این سنس که مثلا تو مخری خوب فیل منی دیگه و از دیومی است که کنوینینت است یعنی بسیار د کم د ارزان قیمت و بسیار د تیزی تا که تو بوری تور دمانی یک منت وری از منت که ده کم تور سرف میشه خوراک تو تیار دیست تو فارغ میشه دیگه همزه خاطری که است کنوینینس پرایس کمفورت یو چیزاست که فود کست درو کست چکار نه پاپولر منه دمانی دنیا پیلا منه لیکنی خرابی از این فودی است که دمانی از کست مایکرو نیوترینتس نداره مثلا سوزیر که تو مخری یا مثال تو و چیزا کست میوه که تو مخری دمانی از نه کستم تیگه مثلا یک کلان مقداری یه زور تو باید بخوری یک کلان والیم زور تو بخوری تاکه مطلب مقداری والیم که مطلب کالوریز که تو ضرورت داری که دمانی جانست تو باید لیکن منیز نکستن اونا از لحاظ مایکرو نیوترینتس اونا کست ریچ است یعنی در سنس که مایکرو نیوترینت مو مینرالز و ویتامینز بوی که جان از مو کست ضرورت داره خو لیکنی استاندارد امریکن دایت کست در منیز نکست مایکرو نیوترینتس کست نیه یعنی مثلا بسیار کمه در منیزو کست و ضروریات جان انسان کست پرانه منه خو دویم یک مثال دیگه هم که ما بدم یک ناجوری دیگه که مثلا درو د تیزی که است پیلام شه امروز که است تقریبا ما امروز گوگل مقدم تو مقدم استاتستیکس را که است دیگه تقریبا 1.8 بیلیون اگر دماغ از ما که است میال میموری از ما اگر خدمت ساعت بده مردم که است هایپرتنشن یا های بلد پرشر که است در دنیا رنج مبرای بسیار کلان نمبر است اگر ما سوچ کنید دوباره ازی دیگه یک وجه که مردم آموگه یه های سورسی چیزا که است ناجوری های دل یک کلان سورس چیزی است که مردم گوشت خور شده مردم که است روچانش که است طرفی گوشت است لیکن من اینجا میخوام یک اینترستینگ پوینت که است یک اینترستینگ اگزمپل بدم مردمایی که دمنه سایبریا زندگی نه تاتاریایی که اوای شاخدار که د انگلیش مو ریندرز میگی ریندرز هردرز اونا رو میگه اونا که است چیکار که یمو تر که مثلا نازرگو یا متر وانای کوچی که فر مثال اونا بوزو گوسپو که است چیزا مونه چوپانی مونن
یعنی مطلب کلانترین سورسی آمدن و خوراک از نکس دیپند بله گسپو و بوز که هرچی گسپو و بوز فراهم منم زورا است او مردم کسته از بله چیز است دامیننت خوراک است نکسته دبله آو است لیکن او چرکی او زمین های یخبندانه دملی از نکسته زمین زراعتی نیه جو خاطر فود از نکسته خوراک از نکسته زیادتر دیپندنت کسته دبله گوشت است اینترستینگ پوینت است که تا که مثلا سوویت یونین که کولپس نکرده بود تا او دوره این مردم که است در موضوع تردیشنل لایف استایل خود داشتن یعنی مثلا ریندر هاردرز بودن یا مثلا چوپانی از او واره که است مکردن این مردم که است منی از نگو ناجوری دل که است مثل هایپرتنشن و هارت اتیک و یا مثلا که است ای تایپ یا مور ریلیتد ناجوریا که دمزی است منی از نه که است زیاد رپورت نمیشدن لیکن وقتی که سوویت یونین کولپس منه دیگه این مردم ها یک کلان حصه از این مردم ها که است دمری تاونا سیتل میشن و مو تردیشنل فود سورسی فود خوریلا که دیگه از مارکت خوراک گرفته مخورن و از وقت که است این روز که است اون مردمایش که من تاون مادن نیست به از او آبادی که است اوورویت شدن منیز نه که است ناجوری هایپرتنشن و ریلیتد ناجوریای دل که است منیز نه که است بسیار تیزی که است پیلاو شدن و اون مردمایش که استیل تهانوز که است چه زمونه امو تردیشنل لایف استایل از خودون خورد داره منیز نکست ناجوریای دل کست کمه دیگه ای یک اینترستینگ اگزمپل است و این ما چرا مثلا این دو اگزمپل را ما دادم یک دنه مردمای مایان را کست یک مردمای چیزا را کست ریندر هاردرزی سایبریا را از خاطر ازی ما مثال دادم که وقتی که مردم از یک ترانزیشنل استیج که تیر میشن خوراک از ناکست از یک ترانزیشن که مون از یک تردیشنل در یک در دیگه منی جسم انسان کست یک بلوک تبدیلی همایی و این صرف محدود دور از مونی یعنی مثلا مدرن دونی دوری مثلا انگریزا مثلا گا اندستریالایز شده بود خوراک از نگاه تبدیل شده مردم مو کست تازه مردم مغرب مطلب از ما مردم از مو کست تازه کست در زو خوراکا کست در اداپت منه دیگه یعنی مقصد از این ویدیو من می بود که مردم ها کست در خوراکش کست در منی ترانزیشن ما یعنی مردم هایی که مثلا مو مثل از مو که مثلا در تاون پیدا شده در تاون کتا شده مو کست یک تا هنوز یک تردیشنل خوراک داشته لیکن یا لی درو کست مو دمزو چیزا کست استندرد امریکن دایت کست درو پاپولارایز میشه یعنی خوراکایی مثل که پیتزا و دونرز و مثل فراید چیکن و برگرز و مثل که است فراید پوتیتو مثلا چیپس که ما میگه ای تایپی خوراکا که است دمونیز مم که است درو پاپولار میشه درو روشان بگیره دیگه همزو خاطر مقصد زی ویدیو بود که یک اویرنس درو بدیم که وقتی که تو مطلب فود خود ترانزیشن منیز یک دیگه باید که است تیار بریزیم باشی که جان است تو که است دمونیزو سرتین تبدیلیا که است میتونه باید ما میخوایم منی هیستری چن اگزمپل بدم و دویم گپ ما میخوایم که پیش از که پیش برم رو بگم که مقصد از این ویدیو نیه که ما بگم مردم رو بگم چیز مخرین چیز نخرین یعنی مقصد از این ویدیو مشوره دادونیه و هر کس باید خودش ایندیپندنت ریسرچ کنه و گو اکسپرت اپینین را کسته گوش کنه مقصد از ماست صرف یک اویرنس بگم پیلاو کدو یک گفته از نه که توجه دلاو نوتیس که است نه که مطلب مشوره چرا که ما مطلب دمون ایزی فیلد نموگم که ما کلیم نمیتن که بگم ما یک اکسپرت هم خاطر صرف یک اپینین است خب من تاریخ انسانی که است انسان ها از وقتی که خوراک از ناکی تبدیل شدن یک کتک تبدیلی من انسانی جسم آماده دیگه شما باید شاید شنده باشین بعض مردم ها خاص طور پر در مغرب که است پیلیو دایت را که است پروموت ما میخوایم کم اونایشم که خبرن خب بریز نه که ریپیت بورینگ میشه بریز نه که خبر نیم ما مثلا میخوایم که است کم دوباره زو بگم پیلیو دایت مقصد چی است که انسان هایی که پیش از که انسان قابل ازیشونه که مثلا نه زراعت کنه یا مطلب کشتکاری اختیار کنن یا جانورا را اهلی کنه از این پیش انسان ها کست دبنی غارا زندگی مکد امزو خاطر و تولز که اونا استعمال مکد اونا کست زیادتر سنگ کست بود یعنی مثلا امزو خاطر اون مردم ها را پیلیولیتیک کست مگه یا مترکست اونار کیو من مگه مردم دمنی غار که میشتم خاطر نار کیو من و خوراک از نار کیو من دایت یا پیلیو دایت یا مثلا پیلیولیتیک دایت هر کدام ترمینولوژی کی خوش شما مطلب مختلف ترمینولوژی استعمال میشه دیگه ما برای مختصر انج کست پیلیو دایت یا کیو من دایت میگه
خب این کسته این دور کسته از 2.8 میلیون سال پیش شروع میشه تا آغاز ازی که انسان قابل ازی میشه که اونا کاشتکاری کنه یا اورو میگه اگریکلچر ریولوشن. تازی دور کسته چیز میگه کیومن دایت. این دور انسان ها کسته زیادتر مرتیکوش کسته شکار میکرده. مثل شما اندازه دین که مثلا تو قصنگ چی قصد شکار میتنی دیگه او مردم کسته چیزا میکردن همزو خاطر نسبی دایت از نه استیمیشن دیگه استیمیت نسبی دایت از نه کسته سورس کسته بلی گوشت بده، بلی گوشت شکار بده از صورت شکاری که اون حاصل میکرده. نسبی دایت از نه کسته از فوریجینگ ماده. فوریجینگ در این سنس که خاطینو و اولاتای رزه که مثلا نقص مضبوط نبودن که اونا مثلا بورا طرف شکار بورا دیگه اونا کسته میگشتن هر چیز که مطلب اطراف از نه انوایرمنت از نه که افر میکرده در صورت میوه، در صورت دانه چیزا که است مختلف دانه ها مثلا که مو سیدز میگی موتر که است گرینز ارسیز دگیر از ناکه میماده و موتر که است اصل انسکتس هر چیز که مثلا ناکه دگیر خو هر چیز که مطلب ایدیبل بوده مطلب قابل خورده بوده اونا که است جمع میکرده همزه خاطر رو که است فوریجینگ میکرده. نسبی دایت از ناس فوریجینگ ما دیگه ای که مثلا قصنگ شکار چی قصد سخت باشه ای خو مطلب یک چیزه اگر مثلا مو دور از مو کسته استیل باز مردم ها کسته هنترز گیدررز کسته منده یک بسیار محدود. مثلا دمانی جنگل های امیزان که مردم هایی که تا هنوز هنترز گیدررز است وقت که جنگل های امیزان که فلد منه موسمی فلد که میشه اونا فیش نمیتن اونا کسته مایی گرفتن نمیتنه همزو خاطر کسته و سورسی فیش کسته از منی دایت از کٹ میشه و همو تر دزو فلد که میشه جانورا کسته تتاون از منی دریا کسته و دزو دورانم کسته اونا کسته چیزا نمیتنن شکار نمیتنه دیگه همزو خاطر همیشه هند کامیاب نیم سورسی میٹ کسته اویلیبل نه بس همزو خاطر اونا دیپندنت میشه د کسته دبلی سورس خوراک از نه که دمنی استوری فوریجینگ واده. یک خاصیت خوراکی دی که دزی دور داشته او بوده دایورسیتی ازی خوراک کسته بسیار امپورتنت فیکتر دمنی دایت از نه بوده. همزو خاطر مردمایی که امروز پیلیو دایت را که پروموت کنه او می فوکس از نه دبلی همزو دایورسیتی سورسی خوراک است. خب ما واپس کسته دوباره از دیسکشن ما هم کم دوباره از پلی تاپیک خود دور نشنم دیگه این مردمی که مثلا باوجود از که مثلا خوراک از نکسته که دیورس بوده اونا پریفر میکرده او تایپ خوراک را که اونا کسته چیزا باشه های انرژی دایت باشه مثل میت وری کسته که مثلا خوراک گوشت کسته بسیار د کم مقدار یعنی بسیار ریزه والیمش کسته منیش بسیار زیاد انرژی است دیگه این تایپ خوراکار که اونا مخوره یک کلان ترین تبدیلی که منی جسم انسان مایه او میشه که گت سایز انسان کسته ریزه میشه چرا که انسان های انرژی فود مخورده پس اونا کسته ضرورت نداشته که یک کلان مثل که مثلا علف خور جانور است مثلا که گوریلا است که مثل که چیمس است. چیمس مثلا امروز ثابت شده برای اسمو کسته که الان که او زیادتر سی دایت کسته از بنی علفا مایه علف خوری مایه لیکن اگر اونا رو موقعی زی میلاوش که اونا شکار کنه اونا شکارم مونه گوشتم که دیگه باید گوشت مخوره دیگه لیکن استیل مطابق کلان ایسی دایت از نکسته از چیز است از بلی چیز است از بلی علف خوری که است مایه دیگه اون انسان را گر مو قدمستن قدزی کلوز ریلیتیو شکسته و گر مو کمپیرم کنی دیگه سایز گت انسان کسته و دایجستیو سیستم انسان کسته ریزه تر است نسبت به زنا کسته و برین کسته سایز کلانتر است دیگه اگر دیگه طریقه دیگه که مردم کسته که کمپیر منه دزی صورت مو بگیری وقتی که مثلا در ریست باشه یعنی مثلا که آرام کنه شور که نخره برین انسان کسته تقریبا 20% بادی انرژی کسته کنزیوم منه در نسبت از او پرایمیټس که کلوز ریلیتیو انسان است اونا تقریبا 9% انرژی جان از نر کسته استعمال نه دیگه این ترمو گفته میتونه دیگه یک پلیولیتیک دایت که های دنس انرژی اونا چر که پریفر میکنه انسان ما گفتم که مطلب گت سایز ریزم یک چیز دیگه هم که بسیار امپورتنت اون که است دبلی امی چیز که است رفتارش تیز اونم که مثلا سایز گت ریزش دموره و سایز برین که زیاد چه دموره و او است کوکینگ مثلا انسان ها که است
مگه از 1.8 میلیون سال پیش تا گو 4 لک سال پیش را که انسان ها یاد میگیره که مثلا نکسته چطور خوراک را کسته پخته کنه. خود چیز تبدیلی ما از پخته کده وقتی مثلا که تو خوراک را پخته مونی او کسته تو پری دایجست کنی پیش از اینکه تو د جانتوای کلانی سش دورانی چیزا کسته ور تو چیکار دوران کوکینگ کسته ور تو یک کلانی سی خوراک است تو دایجست مونی دایجستیبل کسته جوړنه امزو خاطر او خوراکی که پخته میشه وقتی که تور که مخری دیگه او کس زیادتر ضرورت نیست که زیاد تایم بگیره دمانی دایجستیو سیستم تو بنی نظام هاضمه کسته نظام هاضمه بسیار د مختصر دور کسته میتونه زمانی زو انرژی ریس اکسترکت کنه بگیره دیگه کوکینگ هم کسته بسیار هلپ ازیمونه که دایجستیو تایم رو بسیار محدود مونه و چیزا کسته انرژی اکسترکشن کسته بسیار زیاد مونه و این کسته هلپ مونه که دماغ انسان کسته برین چه سایز کلانتر شنه و گرش کسته ریزش نه خو یک اگزمپلی خوراکی چیزه پلیولیتیک پیریود یک امپورتنت پوینت دیگه چرکی یک بسیار کلان دورانیه بوده که انسان ها کسته دزی دور تیر مونه امزی خاطر مو صلاحیت خور از دست داده که مثلا مو را فود بخوری اینا مثلا تو دیگه جاندار اگر مو بگیری مثلا کسته چای کی پرنده یا مثلا چای کی حشرات چای کی میمل زسته دیگه اونها کسته تمام شکسته در صورت را فود کسته مخوره یک کدام از نکسته خوراک پخته نمونه این انسان واحد گفته میتونه که مثلا شاید واحد جاندار که مثلا نکسته یال خوراک کسته پخته کده مخوره لان مو را فود کسته مو دایجست نمیتونه تر که مثلا دیگه جاندارا که مونای صلاحیت خورچر که یک مو ایوالو شده در زی صورت خو این یک چند تبدیلیه که مثلا در جان انسان در پیلیولیتیک یا مثلا در انسان که در غار که زندگی میکرد اون جان از نکسته تبدیلی ما وقتی که انسان چیزا میشه یک ترانزیشن یک کلان ترانزیشن دیگه اوتی میشه که انسان ها چیکار نه کی اگریکلچر اداپت کنه یعنی انسان ها که کاشتکاری را اداپت کنه و انسانایی که مثلا طرف کاشتکاری موره و اونا جاندارا که اهلی مونه یک کلان تبدیلی دمنی خوراک از نایی مایه که دایورسیتی خوراک از منی از ناکسته کم میشه یعنی اینا کسته چر که اونایی که آدمای کاشتکار بکده یک محدود نمبری چیزا داشتن که اونا کشت میتونستن پلانتس داشتن که اونا کشت میکردن اما تر یک محدود نمبری اهلی جاندارا بدن که اونا کسته اهلی کده بدن قد از ناکسته زندگی میکردن امزو خاطر او دایورسیتی خوراک کسته از منی از ناکم میشه و یک کلانترین نتیجه زو ای مشکی یک نمبر یک چند نمبری ناجوریا کست دمنی انسانا کست مشمی که مثلا تو یک خوراک کی مسلسل بار بار مخری کی بار بار مخری او کست ناجوریا پرودوس او مثال زو ناجوریا است کی دیابتیز یا گزو ناجوری است هایپرتنشن و موتر کست هارت اتاک مثلا هارت ریلیتد دیزیزز کست دیگه کست کانسر و موتر کست اکنی یا دانه مختلف تایپ دانه کست اینا را سیویلایزیشن دیزیز مگمی پنج ناجوریار که ما ذکر کردم یا گروپ ناجوریار که ما ذکر کردم سیویلایزیشن دیزیز مگس خاطر سیویلایزیشن دیزیز مگه که وقت انسان که زندگی کاشتکاری را که اختیار مونه برای اونا کسته فود سکیوریتی مای فود سکیوریتی در زی سنس که اونا پورا سال خوراک میتونسته پرودوس کنه و خوراک ذخیره کنه دیگه اونا ای کسته انسان ها چیکار نه که مو شرعی پیدایشی رفتاری برت ریت انسان را کسته مو دورانی شیر کسته کم بنه ما در زی سنس که مثلا ما یک نمبرز بدیم تا که مثلا کلیر شنه مردمایی که دمونه کیو من که بوده یا مثلا پلیولیتیک پیریود که بوده اور زمان کسته 3.5 سال کسته یک اولاد پیدا شده وقت که این انسان اگریکلچر من مریض نکسته فود سکیوریتی ما و 3.5 سال تا 2.5 سال مرسه یعنی مثلا د مختصر دوران کسته اولاد پیدا شرعی اولاد پیدا شده رفتارش کسته تیز بشه مزو خاطر آبادی انسانایی که در صورت منی دیهاتا و شهرها که زندگی میکرده اونا کسته آبادی از نکسته اکسپلور منه و آبادی هانترز گیدررز کسته شرنک منه مثلا چرک آبادی از زیاد میشه و آبادی از کسته کم میشه امروز کسته اگر مو امروز نه گفته میتونه که هانترز گیدر استیل است مثلا بسیار در ریموت جای مثل که ما پیشم گفتم که در جنگلای میزان یا فرم مثلا متر در سوانای افریقا و متر کسته فول د فروزن جای مثل سایبریا و جای کسته بسیار محدود نمبر استیل مطلب اگزیست من هانترز گیدرز که از دوری که مندر اکثر مردم کسته دونه شهرها و دیهاتا زندگی نه خب
دزی دور که است ما همونطور که گفتم که برث ریت که است مو دورانیش که است کم میشه، انسان ها که است اکسپلود مونه دیگه که است مو امز خاطر زندگی شهری، زندگی نیشنز که است شروع شدو جور شدو شروع مونه امز خاطر مو که است موگی دان اف سیویلایزیشن یا مثلا که است سیویلایزیشن آغاز سیویلایزیشن امز خاطر ناجوریایی که دزی از لایف استایل که دمون انسان ما امز خاطر مو چیکار میگی موگه civilization diseases. خب ایخ متا مو یک دیزیزیز مو گپ میزنه. آیا دزی دوران که است جان انسان بغیر ناجوری جان انسان ایوالو کده؟ جان انسان هم مثلا ایوالو کده. مثلا یک دو اگزمپلش که است اینترستینگ است. مردمایی که چیزام کده اون مردمایی که مثلا کیتل چیزام کده که گوداری داشتن، خاص طور پر که گو سنبالن، چرا که گو کلو شیر میده نسبت به بوزو چیزا که است دایت از نا که است چیکار میشه او از او پیش که انسان ها بوده صرف همو دوران شیر وقت که مادر شونار شیر میداده مثلا تا 2 سال را کسته اونا کسته چیکار میکرده که گلوکوزی که دمنه شیر است لکتوز را اونا کسته چیکار میکرده دایجست میکرده. از 2 سال بعد انسان این صلاحیت را از دست میداده که اونا کسته شوگر که دمنه شیر است او کسته دایجست کنه دیگه. لیکن واحد مردمایی که مثلا کسته چیکار نه که لکتوز تالرنت که دمنیز نه اون مردمایی است که یعنی از 2 سال بعدم مثلا از د ادلت ایج هم کسته اونا میتونستن شیر مثلا دایجست کنن یا مثلا شوگر که دمنه شیر است رو دایجست کنه. او مردما بوده که اونا کسته کیتل هردرز بوده یا اونا مثلا که گوداری میکرد مردمایی که مثل که دمنه میدل ایست میشته دمنه یوروپ میشته یا یک سی افریقا که مردما کسته زندگی گوره که سنبال میکرده دیگه اونا کسته. لیکن در مقابل از اون مردمایی که اصلا که در چاینیز مردمای یا امرو مردمایی که در منی کانتیننت امریکا که مردما میشتن چرا که اینا مثلا گوداری نمیکردن گو چیزا نمیکردن این مردما کسته لکتوز اینتالرنت است. مثلا یکی اینترستینگ ایولوشن است که انسان ها که دیپندنت دبل انوایرمنت از خوراک است خوچه. یک دیگه اون مردمایی که مثل مردمای هزدا که مگه مردمای افریقایی که در منی سوانا که زندگی میکردن اونا یک کلانی سی فود از نکست از فوریجینگ میماده یعنی اونا کسته ریشه چیزر کسته غذا میخورده مثلا آلو کسته یک از ریشه پلانتس ما دیگه زیادتر بلیشی استارچ چیزا داره دیگه. اون مردمایی که مثلا اونا از منی فوریجینگ زیادتر کسته امزی چیزا غذای از منی ریشه کسته حاصل میکرده خوراک است زیادتر منیش استارچ داشته زیادتر کربوهیدراتس بده و همو ترکست اونا شکاری اصل میکرده اصل های وحشیر که جمع کده مخوره مطمئن کلان سورسی دایت از نای دبلی استارچ که بوده اونا کسته استارچ تالرنس کسته دمونی از نا کسته دیولپ مونه دیگه. یک इंटरेस्टिंग पॉइंट असतं की مثلا मो कसं दबलेज यू नोट करने की दौरान की एग्रीकल्चर इंसान जिंदगी एग्रीकल्चर ना जान इंसान कसं इवॉल्व मना लेकिन बराय अडॉप्ट कदो इवॉल्व कदो बिस्यार एक लेंथी पीरियड कसं टाइम कसं दबलेज मेलका. خب ما کسته منجی دیسپایزر کسته جمع کردم یک دفعه دیگه هم کسته ما میگم که مقصد از ویدیو مشورینی که ما مثلا شمار بگم چیز بخورین چیز نخورین دیگه ورکس باید خود چیزا کنه. لیکن مقصدی از تمام گوی بود اون مردمی که از منی چیزا منن انسیستر والا دایت که مثلا دارن منیز نکستن ناجوریا نسبت دی سیویلایزیشن والا ناجوریا کمتر هستن نسبت د مردمایی که اداپت ونه نو خورا کار میکنن دیگه. یاله که مثلا مو از دور که مو درو تیر مشی چر که مو درو طرفی استاندارد امریکن دایت کسته موری و درو کسته منی مردم از مو پاپولر میشه دیگه. مقصد از ما بود که ما مطابق اورنس پیلاو کنم که ठीक है مثلا خوراکا کسته درو فیشن میشه کمفورت فود کنوینینت پرایسایشی کسته خوب است لیکن صحت دیگه او متبادل صحت نیست دیگه. مزو خاطر باید وقتی که ما مثلا درباره کلچر خود دیسکس مونی یا فر مثال درباره دیگه مسائل خود چیزا مونی خوراک رم کسته مثلا باید یک امپورتنت سی ټاپیک مو باشه و او مردمایی که اکسپرت است در منی فیلد اونا کسته باید اپینین خود مردما بوگه منی مردما کسته کم اورنس پیلاو کنه. تشکر یک جهان تشکر.